سلام و بهترین ها، امیدوارم که عالی باشین. من آیدین ناصری فرد هستم. خیلی خوش اومدید به ویدیو دیگری سری ویدیوهای کانال یوتیوب من. توی این ویدیو میخوام یکی دیگر از چالش‌های بیزینس فکت باکس حلش بکنم. این چالش هم در مورد ریورسینگ مالیشیوس آفیس داکیومنت هست که توی کاتگوری فورنزیکس میتونید این چالش رو پیدا بکنید. من فایل مربوط به چالش رو توی گیتاب خودم گذاشتم که از طریق گیتاب منم میتونید به فایل‌های مربوط به چالش دسترسی بگیرید. خب یک فایلی هست به اسم badransomware.docm، بریم که بررسیش بکنیم و فلگ رو به دست بیاریم. خب طبق روال همیشگی اولین کاری که باید انجام بدم اینه که ببینم چه ماکرویی در این فایل وجود داره بدون اینکه فایل رو بازش بکنم. از ابزار OLEDBA استفاده میکنم برای اینکه متوجه بشم چه ماکرویی در این فایل وجود داره. خب ماکروی در این فایل رو بهم نشون داد. ببینید من از ابزار OLEDBA استفاده کردم. شما میتونید روش دوم اینه که همونجور که میدونید داکیومنت های آفیس همشون فایل های زیپ هستن، میتونید اونها رو آنزیپش بکنید که و درون فایل ها و فولدر ها دنبال کد ها بگردین. یه سری سایت های آنلاین هم وجود داره برای استخراج ویژوال بیسیک. آنلاین هش کرک VBA که این هم یک سایت آنلاینیه که بهش میتونید فایل بدید و ماکروی در فایل رو برای شما نشون میده، کد ویژوال بیسیک. این هم روش آنلاینش که میتونید برای استخراج کد ویژوال بیسیک در فایل استفاده بکنید. خب بریم کد رو بررسی بکنیم، کد ویژوال بیسیک رو بررسیش بکنیم. همونجور که میبینید ماکرو ویژوال بیسیک در فایل وجود داره. یک مزیت OLEDBA این هستش که رفتار و اکتیویتی خاصی رو شناسایی میکنه که ماکرو میتونه انجامش بده. و خب اولین خط private declare sub sleep leave kernel 32 by while dw milliseconds as long. خط اول از این ساختاری استفاده کرده برای فراخوانی پروسیجرهای موجود در WinAPI مثل کرنل 32. همونجور که میبینید توسط WinAPI هم مثل کرنل 32 یوزر 32 شما میتونید کارهای خیلی خوبی انجام بدید، مثل allocating memory، injecting shell code into memory و execute کردن اون shell کد. خب این ساختار چجوریه؟ یه declare subroutine پروسیجری که میخوایم اون رو کالش بکنیم، leap و DLLی که اون پروسیجره درون این DLL وجود داره و این خط کد داره یک سابروتینی به اسم اسلیپ رو که درون پروسیجر کرنل که درون DLL کرنل 32 وجود داره رو فراخوانی میکنه و به عنوان ورودی آرگومانی رو که یک آرگومان به اسم dw milliseconds رو که از نوع لانگ هست رو بهش پس میده. اگر به پروتوتایپ اسلیپ درون کرنل 32 در DLL نگاه بکنیم متوجه میشیم که این آرگومان مدت زمانی هست که سابروتین اسلیپ قراره تو برنامه ما وقفه ایجاد کنه. خب یک سابروتینی به اسم آتو اوپن وجود داره. بذارید من برم انتهای فایل یه سری اکتیویتی های مشکوک رو اینجا بهمون نشون داده. اکتیویتی مشکوک آتو اگزیک که اولین فانکشنی هست که شما موقعی که enable content رو میزنید اجرا میشه، این فانکشن کال فراخوانی میشه. بعد یک اکتیویتی مشکوک دیگه به اسم shell که may run an executable file or a system command، کاماند سیستمی رو اجرا میکنه. suspicious activity call
may call a DLL using XL4 macros, XLM or XLF. Activity lib may run code from a DLL و character representation CHRW may attempt to obfuscate specific strings. Use option -- deobfuscate to deobfuscation. اوکی. این اکتیویتی ها هم در ویژوال بیسیک خب استفاده شد. همونجور که گفتم بعد سابروتین آتو اوپن فراخوانی میشه که اولین فانکشنی هستش که شما موقعی که اینیبل کانتنت رو کلیک کردید این فانکشن فراخوانی میشه و بعد اسلیپ صفر. سابروتین اسلیپ مقدارش صفر هست و در واقع هیچ وقفه‌ای در برنامه ما ایجاد نمیکنه چون مقدارش صفر هست و اجازه بدید من این خروجی رو در یک فایل ویژوال بیسیک ذخیره‌اش بکنم، توسط سابلایم بازش بکنیم و کد خورده تمیزترش بکنیم برای اینکه قابل فهم باشه برام. من درون bad.vba ذخیره‌اش میکنم توسط سابلایم بازش میکنم. سابلایم هم هر روز یه آپدیت میده بیرون، خستمون کرده. خب Ctrl Shift P set syntax PowerShell. خب برای اینکه قابل فهم باشه این کد، خب اسلیپ صفر خیلی زیاد توی این کد استفاده شده. چقدر هم زیاده. خب من کد رو میخوام تمیزترش بکنم. اجازه بدید این اسلیپ صفر رو ما حذفش بکنیم. بعد این empty lines رو هم حذفش بکنیم. یک regex استفاده میکنم براش. اوکی اینم حذفش بکنیم. خب کدمون یه خورده تمیزتر شد. بریم که کد رو تحلیلش بکنیم. بعد DIM توی ویژوال بیسیک برای تعریف متغیر استفاده میشه. توسط DIM دو تا متغیر به اسم LQI JDAIHDM و OZM UXXVCFJ دیکلیر شده. بعد یک مقدار رندومی به متغیر اولی اساین شده، بعد یک مقدار رندوم دیگه ای به متغیر دومی اساین شده. یه سری عملیات ریاضی داره انجام میشه مثل تقسیم تابع تانژانت که تانژانت برای متغیر اولی. خب بعد یک متغیر دیگه ای دیکلیر شده. بعد دوباره همون کاری که توی این سه تا خط اول دیدیم داره تکرار میشه. دوباره همون کار داره تکرار میشه. این توالی داره انجام میشه که اینها هم با هم دیگه متفاوتند. این رو اجازه بدید ببینم توی جای دیگه وجود داره یا نه. خب جای دیگه استفاده نشده از این متغیر و فقط توی این سه خط کد استفاده شده. ببین این سه خط کد رو من حذفش میکنم. در واقع هر جا این پترن رو دیدم حذفش میکنم چون یک پدینگ هست برای اینکه کد اصلی رو مخفی بکنه. در واقع یه چیز اضافیه که کد اصلی مخفی بشه. من این پترن رو هر جا دیدم حذفش میکنم. کد رو براتون میخونم. دوباره این پترن رو حذفش میکنم. دوباره این پترن رو حذفش میکنم که در واقع پدینگ هست. بعد توسط DIM دو تا متغیر دیکلیر شده، حذفش میکنم.
بعد دوباره توسط DIM، یعنی این پترن رو هر جا دیدم حذفش میکنم DIM، بعد دوباره DIM، این هم حذفش میکنم، این رو هم حذفش میکنم، بعد این رو هم حذفش میکنم، این رو هم حذفش میکنم. خب این رو هم حذفش بکنیم. ببینید پترن باید مشابه پترنی باشه که توی 3 خط اول دیدیم که یه مقدار رندومی به متغیر اولی اساین میشه، بعد یه مقدار رندوم دیگه متغیر دومی اساین میشه، یه سری عملیات ریاضی انجام میشه مثل تقسیم و تانژانت که ما حذفشون میکنیم. چقدرم زیاده، چاره هم نداریم، باید به صورت دستی حذفشون بکنیم چون اسم متغیرها متفاوت هست برای اینکه کدمون تمیزتر بشه و بتونیم کد رو تحلیلش بکنیم. اوکی، خب بازم داریم این رو هم حذفش میکنم، این رو هم حذفش میکنم، این رو هم حذفش میکنم. خب کد ما قابل فهمتر شد، در واقع کوچیک‌تر شد که بتونیم تحلیلش بکنیم. بعد یه متغیر به این اسم دیکلر شده که پایین هم ازش استفاده شده. بعد توی این دوتا خط کد چیکار میکنن؟ توی داکیومنت جاری اکتیو داکیومنت اولین عکس رو آلترناتیو تکستش رو میخونه و داخل این متغیر میریزه. دومی هم توی داکیومنت جاری دومین عکس رو آلترناتیو تکستش رو میگیره، رید میکنه و کانکت میکنه با مقدار این وریبل و داخل این وریبل که هم اسم هستن میریزه. ببینید alternative text به نظر من، بذار ببینیم چیه alternative text. shape objectیه که برای represent کردن عکس توی ویژوال بیسیک. اجازه بدید من این فایل رو بازش بکنم. کاری ندارم با اینا، حتی enable editing رو باید بزنم، enable content رو نباید بزنم. خب همونجور که میبینید دو تا عکس اینجا وجود داره که همون shape هست، object shape هست. من ببینیم که edit all text. اوکی، این alternative text هست، یک property description هست، descriptive property که یک valueی اینجا وجود داره. خب چون value طولانی هم هست که حاوی اعداد هست، آرایی از اعداد و علامت ادساین. خب من این ولیو رو کپی میکنم، اینجا ذخیره‌اش میکنم. اوکی، و همین کار رو برای عکس دومی هم انجامش میدم. اوکی، این هم یک ولیوی درونش وجود داره، درون پراپرتی آلترناتیو تکست. خیلی هم طولانیه، این هم من کپی میکنم، اینجا ذخیره‌اش میکنم. ببینید چون داره کانکت میکنه با مقدار قبلی، من باید مرج بکنم این مقادیر رو
خب و اینو اصلا بر میدارم، این رو بر میدارم و اینجا ذخیرش میکنم. یعنی مرجش میکنم من. اوکی، اینو تبدیلش بکنیم به string. ولیو رو مثل که سابلایمه هنگ کرد. چرا؟ یک ولیو خیلی طولانی بود. من ویدیو رو پازش میکنم که اینو درستش بکنم، برمیگردم. خب ولیو رو، دو تا ولیو رو با هم دیگه مرجش کردم و داخل این متغیر ذخیرش کردم. ولیو هم اینا هستش که از آلترناتیو تکست دو تا عکس اینا رو برداشتم. یه ولیو خیلی خیلی طولانیه، حاوی آرایی از اعداد و علامت امپرساند 3 تا امپرساند پشت سر هم. یه ولیو خیلی طولانیه که من این ولیو رو، ولیو مربوط به آلترناتیو تکست دو تا شیپ رو، آبجکت شیپ رو مرجش کردم در این متغیر ذخیرش کردم. خب اینم مقدارش 0 بود. اینم یک متغیر دیگه که توسط DIM تعریف شده. بعد یه متغیر دیگه که کاراکتر ادساین رو تبدیل به استرینگش کرده، ریخته داخل این متغیر. بعد از ادساین برای سپلیت اپریشن داره استفاده میشه داخل این دوتا متغیری که من یکیش کردم. اوکی، برای سپلیت اپریشن داره استفاده میشه. بعد یه متغیر دیگه ای تعریف شده، مقدارش 0 قرار داده. یه متغیر دیگه ای تعریف شده. بعد یوباند فراخوانی شده، یک steps backward شده، یعنی یک مقدار ازش کم شده. بعد یه متغیر دیگه ای تعریف شده، یه حلقه فور وجود داره اینجا. اوکی، یه حلقه فور وجود داره. ببینید حلقه فور چی کار میکنه. توی حلقه فور یک ایتریتور وجود داره که مقدارش که از این متغیر کجاست، این متغیر اینجاست که از Q JV KB QS PL BY مساوی 0 شروع میشه و تا طول این متغیر که اینجا هم تعریف شده که این هم تابع یوباند رو فراخوانی کرده تا طول این متغیر. یعنی این داخل این حلقه فور ما یه ایتریتور داریم که از این مساوی 0 مقدارش شروع میشه تا طول این متغیر داره یه کاری رو تکرار میکنه، انجام. بعد دو تا متغیر دیگه بعدش این رو استفاده کرده، NXEP. این در واقع اسمش همنام با این متغیر هست. اوکی، از NXVRB یه چیزی، حالا E متغیری هست که برای اسپلیت کردن توی آرای داره استفاده میشه و توی ایتریتور داره ایندکس میشه. یعنی این متغیر رو برای اسپلیت کردن توی آرای داره استفاده میکنه که توی ایتریتور داره ایندکس میشه. بعد کاراکتر رپرزنتیشن، مقدار کاراکتر رپرزنتیشن اون متغیره داره محاسبه میشه. خب کاراکتر رپرزنتیشن چیکار میکنه؟ کاراکتر رپرزنتیشن داره
کاراکتری که کاراکتر مرتبط با کد اسکی رو برمیگردونه و این هم داره این متغیر که داشت برای اسپلیت کردن استفاده میشد رو ولیوش رو داره محاسبه میکنه. بعد هر دوی اونها رو کانکت میکنه در یک متغیر دیگه میریزه. این متغیر با این متغیر همنام هست، یعنی ولیوی محاسبه شده از طریق CHR رو با ولیویی که درون متغیر قبلی وجود داشت و برای اسپلیت کردن استفاده میشد داره با هم کانکت میکنه، در یک متغیر دیگه میریزه که همنام با این متغیر هست و داره این کارها توی حلقه فور تکرار میشه. بعد یک آبجکت دیگه ای داریم EEL-EIAB رش. خب اینو ریورسش کنیم، پاورشل هست، PowerShell-E IAB. من این رو پاکش میکنم و PowerShell-E IAB توی یک متغیر اینو مینویسم. این چی کار میکنه؟ این هم ولیوی این خط رو داره با دستور PowerShell-E IAB کانکتینیت میکنه و میریزه توی این وریبل. اینا همشون همنام هستن. درشی هم برای بیس 64 این کد دیگه. حالا یه چیزی به اسم پیلودی به اسم IAB هم وجود داره که نمیدونم چیه، احتمالاً توی PowerShell داره استفاده میشه ازش. بعد call shell یعنی شل اجرا میشه، شل فراخوانی میشه و انصاب. اوکی، بریم این رو دیافوسکیتش بکنیم ببینیم چیه، چون کد مبهمه و این رو دیافوسکیتش کنیم. از پایتون استفاده میکنم. خب من دیتای کاراکتری رو تبدیلش میکنم به استرینگ و داخل وریبل دیتا ذخیره‌اش میکنم. اوکی، اجازه بدید این رو از وردترپ درش بیاریم. این رو هم درستش بکنم. اوکیه، ببینیم اوکی یا نه. استرینگ آخرش اوکی. تبدیلش که دیتای کاراکتری رو که حاوی آرایی از اعداد هست و کاراکتر امپرساند، این رو تبدیلش کردم به استرینگ و درون وریبل دیتا ذخیره‌اش کردم. اجازه بدید من وردراپش بکنم. احساس کنم یه کوتیشن اینجا اضافه من دیدم. آره، یه کوتیشن اضافه دیدم. اینم پاکش بکنم. خب data.split از کاراکتر امپرساند برای اسپلیت کردن داره استفاده میکنه. من این رو هم استفاده میکنم و خروجی رو که حاوی آرایی از اعداد هست، ببینید خروجی عدد هست، این رو میریزم داخل یک وریبل دیگه new data و پرینتش بکنیم. دستور PowerShell رو که کانکت شده بود با اون مقدار خب از دو تا دابل کوتیشن استفاده میکنم برای اینکه المنت های موجود توی این وریبل رو، یعنی المنت های موجود توی دیتا رو
با empty separator join کنه و جوینش میکنم CHR D for D in new data. خب D شمارنده است، ایندکس میشماره. CHR D for D in new data. این خروجیش گفتم عدده، این باید بشه int D. اینجا ارور سینتکسی داریم، این باید اینجا بسته بشه. اوکیه. الان فکر میکنم که اوکی، یه بار دیگه چکش بکنم. این پارانتز با این پارانتز بسته شده، این پارانتز با این پارانتز بسته شده، این هم با این و این هم با این. کنترل شیفت پی ست سینتکس پایتون و من این رو اجازه بدید اول ذخیره‌اش بکنم به اسم decode .py که دسکتاپ. برای توسط خود سابلایم هم شما میتونید کامپایل بکنید توسط کنترل B. ما کامپایلش بکنیم، همه چی درسته. PowerShell -E. اجازه بدید من این رو کپی بکنم توی سابلایم، این رو ببندیمش. اینجا من کپیش کنم. خب به وسیله اسکیپ میتونید اون صفحه رو ببندین. من داشتم اسکیپ نمیزدم، خیلی جالبه. اون دکمه پایینی رو داشتم میزدم، برای هم بسته نمیشد. و خب توسط اسکیپ میتونید پنجره رو ببندین. خب ببینیم خروجی چی هست. به نظر میاد invoke expression داره انجام میشه. PowerShell -E اینکد میکنه، بیس 64 اینکودینگ هست. من این رو مستقیما توی PowerShell اجراش میکنم. این X رو پاکش میکنم. هر جا X دیدید من توصیه میکنم پاکش بکنید، چون invoke expression هست. حالا یه چیزی ترکیب کرده، یه X هم آخرش گذاشته، یعنی در مجموع مرج میشه IEX invoke expression که بردی استرینگ رو مثل کد PowerShell باش رفتار میکنه و کد داینامیک ساخته میشه و من نمیخوام کد اجرا بشه، برای همین invoke expression هر جا دیدم باید پاکش بکنم. من PowerShell -E رو هم پاکش میکنم. خب من این رو که بیس 64 این کد هست دیکودش میکنم. این رو دیکودش بکنیم. اوکی، خروجی میشه این. خب خروجی میشد این. گفتم بهتون این invoke expression هست، داره یه سری چیزهایی رو، یه سری کدهایی رو داره اجرا میکنه روی سیستم
و هر جا اینوک اکسپرشن دیدید باید حذفش بکنید. بذارید من این رو پاورشلیش بکنم. سینتکس پاورشل ورد رپ. اوکی، هر جا IEX دیدید باید حذفش بکنید. دوباره این obfuscate هست. من اینو مستقیما توی پاورشل اجراش میکنم. اینجا یه پارانتز داریم، یه تگ کوتیشن، اینجا هم تگ کوتیشن. نه درسته، یه پارانتز داریم. خب من اینو مستقیما توی پاورشل اجراش میکنم. ارور سینتکسی داریم، یه پارانتز اضافه است فکر میکنم. درست، خروجیمون شد این. خروجیمون شد این چون تو پاورشل اجراش کردیم. دوباره set syntax PowerShell. خب اینو تحلیلش بکنیم. یه متغیر هست که $home\downloads. یه متغیری هست که احتمالاً خروجی که توی دیرکتوری دانلودز هستش رو، یعنی فایل هایی که توی دیرکتوری دانلودز هستش رو این فکر میکنم ذخیره میکنه. بعد reflection assembly load file. اجازه بدید من این رو هم برای اینکه بتونیم کد رو بخونیم این رو هم replaceش کنم. اوکی، لود فایل اینوک میکنه یه چیزی رو، یه دیتای عادی رو، عجیب و غریبه. مایکروسافت به نظرم این ریورس هست. چرا نمیدونم، حالا یه سری کاراکتر رپرزنتیشن. اوکی، این رو ورد کنیم. من مقداری که توی این وک وجود داره رو مستقیما توی پاورشل اجراش میکنم تا قبل از این پایپه. توی پاورشل اجراش بکنیم. سی ویندوز مایکروسافت.net سیستم web.dll رو داره لود میکنه. سیستم web.dll او پسندیدم. خب بعدش این ریورس هست get dash child item for each object فکر کنم خروجی get dash child item and directory listing رو میگیره. بعد یه متغیر دیگه به اسم ERT full name رو میگیره. بعد یه چیزهایی رو داره اد میکنه. dash f خروجی رو داره این پسوند رو بهش اضافه میکنه. .enct
این پسوند داره بهش اضافه میشه توی خروجی و ما میتونیم این رو هم حذفش بکنیم. فکر میکنم حذفش کردیم ولی خیلی باحال نشد. گت داش حالا چون این ریورس هستش اینا رو نمیشه به همین راحتی خونده. شما من میخونمش. get the child item for each object full name linked. این پسوندی هستش که به فایل اضافه میکنه. اوکی. این هم یک متغیر به اسم دلار استاف که get content. این ببینید چقدر کد ویژوال بیسیک رو مبهمش کرده. این چیز هست get content هست که خروجی ls اون فایله. بعد یک وریبل دیگه به اسم drt system convert from base 64 string یک اینوک دیگه رو داره انجام میده. بعد یه متغیر دیگه $r new object یه کاری داره انجام میده. این چی کار میکنه؟ فقط obfuscate هست. کریپتو اینجا کریپتو هم میبینم. احتمالاً این انکریپتورش هست. بعد create encryptor invoke $drt. بعد اینجا هم مموری استریم رو میبینیم. دیتای درون مموری رو توسط کلاس مموری استریم داره انکریپتش میکنه. بعد دوباره new object crypto security write close write all bytes invoke $ert $uts. چیزی که متوجه شدم اونم اینه که این کد اسکریپت داره هر فایلی که درون دیرکتوری دانلودز وجود داره توسط کریپتو API ویندوز کریپتو API اینکریپتش میکنه و پسوند .inct رو بهش اضافه میکنه. خب این یه رنسومور هست که خیلی هم تکنیک خوبیه، خیلی جالب بود برام. این رنسومور هست که تمام فایل هایی که درون دیرکتوری دانلودز وجود داره رو داره اینکریپت میکنه، پسوند .inct رو بهش اضافه میکنه. این هم اینکریپتورش هست. خب من ولیوی وریبل DRT رو توی پاورشل اجراش میکنم. توی پاورشل اجراش بکنیم. کنترل شیفت V. خب ارور چی داریم؟ ارور formatting string greater than. اجازه برید توی پاورشل اینجا ویندوز اجراش بکنم. دومی هم آره همین رو
مستقیما توی پاورشل اجراش بکنیم. ارور سینتکسی میگیریم. خب بچه ها، من مجبور شدم ویدیو رو پازش بکنم که یه خوردین تحلیلش بکنم ببینم چرا اجرا نمیشه و متوجه شدم که ما خب این رو حذفش کرده بودیم، استرینگ ها و دیتای کاراکتری به هم ریخته بود، برای همین نمیشد اجراش کنیم. من دوباره کنترل زد زدم تا کد به حالت قبلیش برگرده و مجددا ولیوی DRT رو، ولیویی که درون DRT وجود داره رو کپی میکنم و توی پاورشل اجراش میکنم. خب خروجی یک سری اعداد هست، یک سری بایت هست. اینها رو من کپی میکنم، بریم از سایبرشف استفاده بکنیم. خب اینپوتمون اینها دسیمال هستن، ما باید from decimal رو استفاده بکنیم. خب دلیمیترش اسپیس نیست چون اینتر خورده، نیو لاین خورده، ما باید دلیمیتر رو لاین فید استفاده بکنم. اوکی، این هم فلگمون. خب فلگ رو به دست آوردیم. اگر بخوام جمع بندی بکنم، دیولوپر یا بدافزار نویس اومده بود کد ویژوال بیسیک رو مبهم کرده بود و یک تکنیک خیلی خیلی خوبی استفاده کرده بود برای استفاده رنسوم‌ورها. ما اومدیم کد ویژوال بیسیک رو دیافوسکیتش کردیم، اون آفوسکیتش کرده بود، ما اومدیم دیافوسکیتش کردیم. هر ولیوی دیافوسکیت ما خودش آفوسکیت بود، برای همون خیلی خیلی سخت شده بود برامون. دوباره از پایتون پاورشل استفاده کردیم برای دیافوسکیت کردن. توی فایل ورد دو تا عکس وجود داشت که ما اومده بود توی آلترناتیو تکستش یک ولیوی خیلی طولانی استفاده کرده بود، حاوی آرایی از اعداد و کاراکتر امپرساند، ست کاراکتر امپرساند، که این دوتا رو، یعنی دوتا عکس مختلف، دوتا ولیوی آلترناتیو تکست مختلف داشتن، اومده بود اونا رو مرجش کرده بود توی یک وریبل. بعد هر کدوم از این اعداد درون آرایه رو به کاراکتر رپرزنتیشن مربوط به خودش کانورت کرده بود. بعد این کاراکترها رو با همدیگه جوین کرده بود و اضافه کرده بود به دستور PowerShell-E-IAB که در نهایت این دستور توی سیستم اجرا میشه، که ما همه اینها رو دیاپوسکیتش کردیم، در نهایت رسیدیم به این اسکریپت که این اسکریپت رو تحلیلش کردیم. این اسکریپت هم هر فایلی که در دیرکتوری دانلودز وجود داره اینکریپتش میکنه توسط یک اینکریپتور به اسم DRT که پسوند .inct هم بهش اضافه میکنه و یک تکنیک خیلی جالبی بود. خب ممنون که این ویدیو رو تماشا کردید. با توجه به الگوریتم یوتیوب لایک، کامنت و سابسکرایب فراموش نشه. حتما نظراتتون رو برام کامنت کنید. اگر از این ویدیو لذت بردید، پس تو ویدیوهای بعدی میبینمتون. در پناه ایزدمندان شاد و سربلند باشید.